همونطوری که می‌بینید اولین قسمتی که ما داریم پوزیشن های بیمار هستش. ما رو هر پروتکل معمولا پوزیشن رو سیو می‌کنیم، ولی این قسمت اگه دقت بفرمایید ما میتونیم با توجه به بیمار پوزیشن رو عوض کنیم. مثلا ما یک کیسی داشتیم بیمار چاقو خورده بود، خب نفس رو پایین میتونست بخوام پرون، ما تو این حالت اومدیم ازش سی تی ریه رو انجام دادیم. این وضعیت معمولی ما هستش. این هم دستور این هستش تخت به داخل بره یا سمت بیرون بیاد. از این دو میتونید استفاده کنید. طول توپوگرام رو از اینجا میتونید کم و زیاد بکنید که چه طولی از توپوگرام رو بگیرید و زمانی که شما این تنظیمات رو انجام دادید میتونید دستور بدید توپوگرام انجام بشه. ولی حالا باید براتون سوال باشه که خب این پارامترهای توپوگرام کجاست؟ شما دارید اینجا میبینید، ببینید دارید SN 140 میبینید و 60 و اینا، ولی خب چی رو میشه تغییرش داد؟ اینجا کلیک راست میکنید، شو پارامتر رو میزنید و میتونید توی تب دوز کیوی رو عوض بکنید، اما رو عوض کنید. ولی توصیه‌ای که من تو تمام دستگاهی مولتی اسپیس به شما دارم، به هیچ عنوان کیوی توپوگرام رو از 110 کمتر نذارید یا 120. باید به توصیه‌های کمپانی دقت بفرمایید و اما رو هم پایین 30 نذارید، چون باعث میشه که تیوبتون به شدت آسیب ببینه تو مبحث کاهش دوز و دوز ماژولیشن. خب از این گوشه من میتونم اینو ببندم، میام کانفرم رو میزنم. او به این من بهش گفتم که 512 یعنی 51 سانت تقریبا و برو به سمت داخل توپوگرام لترال هم بگیر. من میتونم میام توپوگرام بکنم AP. ببینید الان داره چشمک زن سبز رو کنترل باکس من میزنم. هر جا خواستم میتونم کنسل رو بزنم که نگه داره. یه نکته جالبی که اینجا هست همون نکته‌ای که من به شما گفتم. ببینید دستگاه زمانی که من دارم کار میکنم به این میگن دیسیژن تری، میاد به ما کمک میکنه، سوال میکنه از ما. خب این که بیمارمون آقا هست یا خانم هستش میتونید ببینید این رو. تو خانم‌ها یه مقدار کاهش دوز بیشتری رو انجام میده، به خصوص اگر بشه از چیزایی مثل ایکس کیر استفاده میکنه. و سوالی که از شما میکنه میگه میخوای کنتراست بزنی یا نه. اگر ما یس و نو رو انتخاب کنیم اینا رو، اون وقت خودش میاد تو پروتکل ما سری تغییرات میده، مثلا کیوی اپتیمایز میکنه برای کنتراست. بعد میپرسه بیمار شما چقدر میتونه ثانیه نفسش رو نگه داره. اینم بر اساس اون میاد پروتکل‌های شما رو خود به خود تغییر میده، میاد زمانهایی که شما میخواید بذارید رو براتون تغییر میده. میتونم ایگنور کنید یا رو حذف کنید، اینا کمک میکنه به شما بهتر کار بکنید. خب زمانی که توپوگرام رو گرفتیم یه جالب هستش که بخاطر اینکه ما اشتباه نکنیم اگر دقت بفرمایید اینجا برین با این رنگ نوشته، ببینید دورش هم همین رنگه. الان برم اینجا رنگش عوض میشه که ما اینا رو قاطی نکنیم با هم. اینجا هم اگر ببینید مثلا اوربیت، ببینید رنگش عوض میشه. حالا من میام اینجا، من این رو پاک میکنم که اینجا رو دیلیت میکنم که اینجا این شلوغیه در بیاد. خب اگر اینجا کلیک کنم شما از روی اینا میتونید فیلد رو تعیین بکنید. ببینید که چند تاست، به این دلیل است که من چند تا از این ریکانا رو انتخاب کردم. روی یکیش که برم فیلدم یه دونه میشه. ببینید اینجا میتونید فیلد رو تغییر بدید. اگر هم میخواید زاویه جاشو عوض کنید وسط برید میتونید جابجاش کنید. این کلا بزرگی به خاطر اینکه اینا بعضیش خیلی بازه، به خاطر این است شما دارید این فیلد رو بزرگ کنید. اگه همه رو ببندین نه اصلا پیروی میکنه. خب اینا رو خیلی لیست مهمی نیستش. این داره نشون میده یه فیلد ریکان داریم ما اینجا. ولی الان فیلدی که ما اسکن میکنیم همین است. مهم همین اولی هست که ما داریم میبینیم و اینجا داریم تنظیم میکنیم برای اسکن. این اسکن کاورج ما این مربع هستش، این خطا نیستش. خب یه نکته‌ای که من به شما بگم، من بعضی وقتا بچه‌ها سوال میکنم که این خطچین چه فرقی میکنه؟ چرا اینجا فیلد اسکن من اگر باشه این خطچین چیه اینجا؟ به چه دردی میخوره؟ نمیدونم. این جوابش امیدوارم شما بدونید. حالا اگه تونستید به ما بگید جوابش چیه، باز توی ویدیو جدا من اینو میگم که این خطچینا برای چیه و چه فرقی میکنه، چرا اصلا این خطچینا رو گذاشتن، چه کمکی به ما میکنه به عنوان کارشناس. خب من میرم توی این قسمت، پس فیلدمو تنظیم کردم.
شما نگرانه تو دستگاه زیمنس نگران کات شدن فیلد از بغلا نباشید. بالا پایین فیلدتون رو ولی درست، یعنی شما اگر اینجا بگیرید قطعا اطلاعات این بالا رو ندارید دیگه، هیچ کاریش نمیتونید بکنید. خب حالا اگر من بخوام مجدد این رو به شما توضیح بدم، نگاه کنید، من این فرمان صوتی رو پاک میکنم. اگر ما بخوایم فرمان صوتی و اون ابزارهای مثل تست بلوس و اینا رو بیاریم، روی اینجا کلیک راست میکنیم، اوپن ایت مود رو میزنیم. من اینجا توضیح میدم به شما، اینو ریپیت میکنم بخاطر اینکه نیاز هستش. شما تصور بفرمایید یه جایی ما میخوایم یه مثل کبد بزنیم. من اگر اینو بندازم اینجا، این الان رند شد با هم، یعنی از شما اجازه استارت نمیگیره. اینو که زد پشت سر شروع میکنه، یکی رو میزنه. شما فکر کنید این آنژیو هستش یا مثلا کبد مثلا آرتریال هستش، بعدش ما ونوس رو بگیرید، طبق اون زمان دیلی که شما اینجا تو تایمینگ گذاشتید خودش میاد شروع میکنه تو این ابسولوت دیلی. ولی اگر بخوایم دستگاه از ما اجازه استارت بگیره، این رو میندازیم اینجا. حالا در مورد فرمان صوتی، ببین زبان ما میتونیم زبان‌های مختلف ضبط کنیم، یعنی زبان رو انتخاب بکنیم. فارسی هم حتی دارن دستگاه. این بلندگو رو میگیم اینسپیریشن، نفس بکشه. بلندگو رو میکشیم میندازیم اینجا که این شکلیه و فرمان صوتی اضافه میشه. گزینه بعدی تست بلوس و بلوس ترک هستش که اینا رو هم باز توضیح میدم، ولی این برای آنژیو هستش. اگر میخوایم مثلا روش بلوس ترکینگ استفاده کنیم، این رو با کلیک چپ میگیریم، درگ میکنیم، دقیقاً همونجا که مشخص میکنه رهاش میکنیم و یه پرمونیتورینگ و یه مانیتورینگ اضافه میشه. حالا اگر بخوایم تست بلوس اضافه کنیم، دوباره تست بلوس رو میکشیم میندازیم اینجا، تست بلوس اضافه میشه.